وحشتناک و غیر قابل باور فرهاد دریا، هنرمند مطرح افغان که اصلا باور نخواهید کرد. آیا فرهاد دریا با واقعیت به سرطان مبتلا شده است؟ گفتنی های تازه خانواده فرهاد دریا که هرگز باور نخواهید کرد. این هنرمند در کجاست؟ مصروف چی کار باری بود؟ و گریه های همسرش کاملا به دور از تصور. من در این ویدیو پیرامون حقایق همین ماجرا خواهم پرداخت. پس در ادامه با کانال دنیا اینفو باشید. سلام و سلامتی نثار تک تک شما دوستان نهایت ترجمند کانال دنیا اینفو. شما را خوش آمدید میگم به یکی دیگر از ویدیوهای جذاب و دیدنی این کانال. برای حمایت هرچی بیشتر از کانال دنیا اینفو علامت سابسکرایب را فشار دهید تا بیننده ویدیوهای جذاب و دیدنی کانال دنیا اینفو باشید. فرهاد دریا هنرمند مطرح و محبوب افغان، چهره شناخته شده و مطرح در میان هنرمندان افغانستان است. علاقمندان و دوستداران خاص خودش را داشته است. این هنرمند محبوب و مطرح افغان از سن نوجوانی شروع به سرودن آهنگ کرد. کارهای هنریش مورد حمایت گسترده افغانها قرار می گیرد. فرهاد دریا عاشقانه آهنگهایش را می سراید. تا کنون آهنگهای فرهاد دریا گوشنواز مردم افغانستان بوده است و مورد حمایت گسترده ای شده است. آهنگهای این هنرمند باجدید بیش از میلیون ها بار در صفحات مجازی را آذان خود کرده است. این همه در حالی است که فرهاد دریا همیشه کمک کرده است تا جوانان افغانستان بتوانند به آرزوهایشان برسند و آهنگ بسراید. همیشه در تشویق با هنرمندان تازه کار کشور بوده است. این همه در حالی است که تازه تصاویر فرهاد دریا در صفحات مجازی رد و بدل می شود که این هنرمند در کشور امریکا به مریضی سرطان گلو مبتلا شده است و به همین دلیل کاملا از راه هنر موسیقیش خداحافظی کرده است و از تمامی دوستداران و طرفدارانش بخشش دعا و نیایش کرده است. فرهاد دریا هنرمند بی‌بدیل افغانستان است. تا کنون این خبر از طرف خانواده فرهاد دریا تایید نشده است، ولی من آرزو دارم خبرهای نشر شده در صفحات مجازی حقیقت نداشته باشد. آرزوی خوشبختی، سعادت و موفقیت برای فرهاد دریا با جمعی از هنرمندان افغان از بارگاه عزت الله تمنا دارم. دوستداران و همراهان نهایت ترجمند کانال دنیا اینفو، شما هم نظریاتتان را در بخش کامنت با من شریک بسازید. این ویدیو را با علاقه‌مندان و دوستان فرهاد دریا به اشتراک بگذارید. اگر دوست دارید عضو کانال دنیا اینفو باشید، پس برای حمایت هرچی بیشتر از این کانال علامت سابسکرایب را فشار دهید تا ویدیوهای دیگر کانال من را از دست ندهید. تا درودی دیگر، بدرود.